یه رنگ پر انتخاب کن. بریم خیلی کوتاه بهت بگم که 3 اتفاق مهمی که توی این هفته برات میفته چیه. پر رنگ نارنجی، پر سبز رنگ، بنفش و پر زرد رنگ. حتما تو کامنت به هم بگو انتخاب تو کدوم بوده. خب بریم برای کسایی که این دسته اول رو انتخاب کردن، یعنی این پر نارنجی رنگ رو انتخاب کردن، ببینیم که چه کارت هایی میاد و توی هفته‌ای که پیش رو داریم، در پیش داریم، قراره که چه اتفاقات مهمی برای شما بیفته که من 3 اتفاق مهم رو بهتون قراره بگم. خب توی این هفته تغییرات مهم و غیر منتظره‌ای رو در پیش خواهید داشت که جنس این تغییرات برای شما مثبت خواهد بود و ترقی خیلی خوب و شوکه کننده‌ای توی مسائل کاری و یا حتی احساسی خواهید داشت و مشکلاتی که توی این زمینه ها دارید و دارید باشون دست و پنجه نرم میکنید برای شما تموم میشن. خبر یا پیشنهاد ناگهانی دارید که این خبر یا پیشنهاد میتونه برای شما یک پیشنهاد کاری و شراکت باشه یا یک پیام از یک عشق، از کسی که دوستش دارین، از پارتنر احساسیتون باشه. اونایی که رابطتون کات هستش، این هفته یکی از اون خبر خوبا میتونه برای شما این باشه که پارتنر احساسیتون به سمت شما برمیگرده و از سمتش یک پیام، یک خبر خیلی خوب دریافت میکنید و رابطه احساسیتون دستخوش تغییرات مثبت و خوب میشن. توی این هفته دومین اتفاقی که مهم و شوکه کننده میتونه باشه برای شما این هستش که ممکنه که رابطه های جنسی داشته باشین توی این هفته و این رابطه جنسی میتونه برای شما اینجوری باشه که انتظارش رو نداشته باشین یا رابطه جنسی باشه که شاید خودتون خیلی مایل نبودین بهش ولی براتون اتفاق خواهد افتاد. نکته سوم، پیام سومی که باید شما بگیرین این هستش که جنگ و دعواهایی که توی این هفته داشتین یا توی گذشته نزدیک داشتین قراره برای شما تموم بشه و در برابر این جنگ و دعواها، در برابر این مشکلاتی که داشتین و تا به الان در برابرشون ایستادگی کردین و مقاومت کردین، قراره که توی این هفته بر تمام اون مشکلات پیروز بشین و توی این هفته برای شما اتفاقهای مثبت، اتفاقات خیلی خوبی رو دارم میبینم. حواستون باید به یک جر و بحثی که توی این هفته ممکنه براتون اتفاق بیفته ولی این جر و بحث و دعوا به خاطر یک نفر دیگه است و شما خودتون این جر و بحث و دعوا رو اصلا ندارین ولی یک نفر دیگه میاد، یه نفر سومی میاد، یه حرفی میزنه، یه کاری میکنه که باعث میشه که این جر و بحث بین شما و اون طرف مقابل شکل بگیره و باعث میشه که این به نوع خودمون بخوام خیلی عامیانه بگم آتش بیار معرکه میشه و باعث میشه این جر و بحث بیشتر بشه. پس حواستون به این نفر سوم باشه، نذارین باعث بشه که جر و بحث بین شما و طرف دیگه‌تون بیشتر بشه. خب بریم ببینیم برای کسایی که دسته دوم رو انتخاب کردن چه کارتایی میاد. خب رسیدیم به پر سبز رنگ. دسته دوم، کسایی که پر سبز رنگ رو انتخاب کردن، بریم ببینیم 3 اتفاق شوکه کننده و مهمی که این هفته قراره براشون بیفته چه خواهد بود. واو، این هفته شما به یک جشن، به یک مهمونی دعوت خواهید شد و توی این جشن و مهمونی به شما فوق‌العاده خوش خواهد گذشت. اگر کات کرده بودین رابطتون کات بوده یا با پارتنر احساسیتون رابطتون سرد شده، قطعاً توی این هفته بهبود رابطه احساسی، بهبود روابط عاطفیتون رو دارین. اونایی که کات بودن تو غم و غصه و ناراحتی ممکنه باشن توی این هفته، این خبر خوب رو میتونم بهتون بگم که طرف احساسیتون به سمتتون برمیگرده. از این غم و غصه و ناراحتی بیرون بیاید. ممکنه این هفته توی یک دوراهی و دودلی باشین که مدام دارین بین روابط احساسیتون و روابط کاری و مالیتون سعی میکنین که این اعتداره رو
رعایت بکنین تا یه وقت از این ور بوم یا از اون ور بوم نیافتین و مدام دارین این هفته با این چالش دست و پنجه نرم میکنین که بخواین تعادل لازم رو بین دو تا چیز رعایت بکنید. برای بعضی از شما پیشنهاد دوکاری رو میبینم، یعنی اینکه ممکنه که سر یه کاری باشین و یک پیشنهاد یک کار جدید رو داشته باشین. برای همین ممکنه که بخواید 2 تا کار رو همزمان انجام بدید یا سر 2 تا کار به صورت همزمان بدید. ممکنه یک کار مثلا صبح تا ظهر داشته باشین، یک کار ظهر تا عصر داشته باشین. در هر صورت براتون میبینم که انگار 2 تا کار رو بخواید همزمان انجام بدید و این هفته برای شمایی که این دسته رو انتخاب کردید میتونه هفته خیلی خوبی باشه. غم و غصه و درونگرایی رو کنار بذارید تا این اتفاقات خوب، این شادی ها خودشون رو به شما نشون بدن. چون میبینم که ممکنه خودتون هم اینجوری باشید که خیلی توی خودتون باشید، درونگرا باشید یا خیلی به اون غم و غصه و ناراحتی هایی که دارید فکر میکنید و یه جورایی خودتون رو توی این غم و غصه حبس کردید، توی این درونگرایی حبس کردید. بهتره که بیشتر توی وارد اجتماع بشید. این مهمونی که میرید بهترین فرصت برای شما که بتونید خوشحال باشید، بتونید از این درونگرایی بیرون بیاید، بتونید از این ناراحتی و غصه ها بیرون بیاید، یه جورایی بیشتر توی جمع قرار بگیرید و با دیگران بیشتر وقت بگذرونید و همین موضوع باعث میشه که بتونید که فوق‌العاده وضعیت روحیتون بهتر بشه. خب دوستان، میدونید که این فال عمومی ممکنه برای همه صدق نکنه. بریم برای دسته بعدی. خب بریم سراغ این رنگ قشنگ، این پر بنفش. ببینیم برای کسایی که این دسته رو انتخاب کردن چه کارت هایی میاد و قراره که چه اتفاقاتی برای این دسته از دوستان بیفته. خب کسایی که نشستی هیچ کاری نمی کنین، دست رو دست گذاشتین، میبینم که این هفته ممکنه برای خیلیاتون اینجوری باشه. نشستی یه جا فقط داری غم غصه و ناراحتی میخوری، نمیخوای هیچ کاری بکنی، ولی چرخ گردون برات میچرخه و ناخودآگاه تو رو به سمت و سوی میبره که بخواد به زور از تو کار بکشه و یه جورایی بخواد به زور تو رو دستخوش یک سری تغییرات بکنه که این تغییرات میتونه برای تو اجباری باشه. برای بعضی از شما تو این هفته خبر بارداری یا کسایی که نیت بارداری خودشون رو داشتن، یعنی نیت این رو داشتید که آیا خودتون باردار میشید یا نه، بارداری رو براتون دارم میبینم و این خبر خوب برای خیلی از شما وجود داره. حالا میتونه برای خودتون باشه یا برای کس دیگه‌ای باشه و شما این خبر رو میشنوید و خوشحال میشید و اتفاقات خوب برای شما توی این هفته میافته. جشن و سرور و شادی و خوشحالی برای خیلی از شماها وجود داره. انرژی های دستا خیلی به هم نزدیکه بچه‌ها و این نشون دهنده این هستش که چقدر اون جمعی که دارن این ویدیو رو میبینن انرژی هاشون با هم دیگه یکیه. توی این هفته سعی میکنید که در برابر یک سری مشکلاتی که دارین ایستادگی بکنین و به نوعی میخواین یک سری مشکلات رو حلشون کنید. از پس حل این مشکلات برمیای، چون میبینم که این حالی هستی که نمیدونی که آیا میتونی از پسش بر بیای یا نمیتونی از پسش بر بیای. خودت یه جورایی مدام نشستی به این فکر میکنی که شاید به کمک دیگران نیاز داری، ولی برای همین از دیگران انتظار بیجا داری و خودت هیچ قدمی بر نمیداری. برات میبینم که اگه خودت شروع بکنی، قدمی رو برداری در راستای نیتی که داری، در راستای کاری که میخوای انجام بدی، اون تغییراتی که میخوای، اون چیزی که میخوای برات حاصل میشه و هیچ نیازی نیستش که انتظارات بیجای از اطرافیانت داشته باشی و بخوای که اطرافیانت بهت کمک بکنن. و تازه برای یه سری از شما اینجوری دارم حس میکنم و اینجوری میبینم که حتی این کمک های اطرافیانتون هم نمیبینید،
یعنی انگار فقط چشمتون رو بستین روی همه چیز، منتظرین که یه معجزه‌ای براتون بیفته، اتفاق بیفته و خود به خود این کاره براتون پیش بره یا خود به خود این رابطه احساسی برات درست بشه. ولی باید این رو بدونی که تا خودت نخوای، تا خودت حرکت نکنی، هیچ اتفاقی نخواهد افتاد. خب اینم از کسی که این پر بنفش رنگ رو انتخاب کردن. بچه‌ها یه نکته می‌خواستم بهتون بگم، اونم اینه که همین الان این ویدیو رو لایک بکنید تا یادتون نرفته و اگر چنلمون رو سابسکرایب ندارین حتما سابسکرایب بکنید و بقیه ویدیوها و بقیه فایل هامون رو هم میتونید ببینید. ضمن اینکه این فایل ها عمومیه، ممکنه برای همه صدق نکنه. برای گرفتن فایل شخصی میتونید به شماره زیر این ویدیو پیام بذارید تا فایل شخصی مخصوص خودتون رو بگیم. بریم برای پر زرد رنگ، کسایی که این پر رو انتخاب کردن، ببینیم که چه کارت هایی میاد، انرژی ها به چه صورت هستش و قراره که چه اتفاقاتی برای شما بیفته توی این یک هفته آینده. اون اتفاق مهمه که باید بدونید چیه. خب توی این هفته ممکنه که تو بخوای یک کاری رو شروع بکنی، یک سرمایه گذاری رو انجام بدی که خیلی دلنگرون هستی و فکر میکنی که اگه این سرمایه گذاری رو انجام بدی ممکنه که توی این سرمایه گذاری شکست بخوری و برای بعضیاتون انرژی وجود داره که خیلی توی این هفته باید کار بکنید و فعالیت بکنید. یک دوره همی خانوادگی دعوت میشین یا اینکه یک دوره همی رو توی یک جمع خانوادگی قرار میگیرین. کسایی که نیت بازگشت دارن یا نیت بهبود رابطه رو دارن، قطعا رابطتون گرم میشه، قطعا با این کارتی که اومد بهبودی براتون حاصل میشه و توی جمع خانوادگی قرار میگیرین. دوستانی که این دسته رو انتخاب کردید توی این هفته ممکنه که یکم از لحاظ کاری بلا تکلیف باشید یا برای بعضیاتون رو میبینم که از لحاظ احساسی بلا تکلیفید، نمیدونید این رابطه‌ای که در حال حاضر دارید آیا به نفعتونه، به دردتون میخوره یا نه. یکم باید بیشتر به این رابطه فکر بکنید، چون من برای خیلی هاتون میدونم که این رابطه‌ای که میخوای واسش بلا تکلیفی سر میگیره، ولی شاید اونقدر که تو فکر میکنی برای تو این رابطه مناسب نباشه و تو توی این رابطه در آینده شاید خیلی نتونی خوشحال باشی یا اون انتظاراتی که از این رابطه داری ممکنه که برات برآورده نشه. پس سعی بکن که بیشتر روی این رابطه بخوای فکر بکنی یا بخوای کار بکنی. برای بعضیاتون نیت دارین که یه پولی به دستتون برسه، این پول به دستتون میرسه ولی با یک مقدار سختی این پول به دست شما میرسه و بعد از یک دوره سختی یک دوره حالت آسونی یا راحتی براتون فرا میرسه و براتون اتفاق میفته. خیلی فکرتون درگیره. خیلی از شما دوستان که این دسته رو انتخاب کردین ممکنه فکرتون درگیر باشه، سردرد باشین یا اینکه خواب شب از سرتون پریده باشه به خاطر یه سری مشکلات و مسائلی که دارین توی زندگیتون و این حالت بلا تکلیفی که دارین. نگران نباشید، صبر بکنید، روی وعده زمانی 8 از این بلا تکلیفی که دارین و از این شرایط سختی که در حال حاضر دارین بیرون میایین. این هم از دوستانی که این دسته رو انتخاب کرده بودن و پر زرد رنگ رو انتخاب کرده بودن. مرسی از اینکه تا آخر این ویدیو همراه هم بودید. کلی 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 دوستتون دارم. امیدوارم که بتونم با این فایل ها بهتون کمک بکنم. یادتون نره این ویدیو رو لایک بکنید و فایل های دیگر رو حتما ببینید و چنلمون رو سابسکرایب بکنید. و یادتون نره این فایل ها عمومی هن، ممکنه برای همه صدق نکنه یا فقط قسمتی از فایل ها مربوط به شما باشه، نه کل فایل. و برای گرفتن فایل شخصی مخصوص خودت میتونی به شماره 922 844 1206 تو واتساپ و تلگرام پیام بذاری.